مهمانی ما آمدیم مهمانی بر گوچه سردریا آشی پلاو و بیا بر گوچه سردریا آشی پلاو و بیا قهوه خانه زیتون با خرسندی افزون قهوه خانه زیتون با خرسندی افزون با هم چرت گپ زنیم آشی یک به یک خوریم با هم چرت گپ زنیم آشی یک به یک خوریم با هم چرت گپ زنیم آشی یک به یک خوریم السلام علیکم هواداران و مخلصان هجو خنده سیمای ازیا و آژانسی تنتنه تقدیم می‌نماید پس از تنفسی نه چندان کلان عزیزان دل دیده ما اکنون در تلویزیون و شما در رو برای ما ایستاده ما رو تماشا دارید البته در کوچه و کنده البته مردمی زیادی از ما پرسان بودند که برنامه گپ کجا شد و شمایان کجا شدید عزیزان انا ما پیدا کردیم برنامه گپ از نو احیا گردی شده است ما تصمیم گرفتیم با البته دستگیری سیمای ازیا و سروری سیمای ازیا اعظم خان اکبرов همین برنامه از نو احیا شده است این نوبت من میخواستم عزیزان به شما در بابت همین برنامه گفته گذاشته باشیم پیش از همه میخواستم درباره همکاران برنامه بگویم قهوه خانه زیتون راستی البته یک واقع در کوچه سردریا بینوی رقمی 40 زیاده از 30 نمود طعام‌های بالذت مکانی خودتان دست دادید بر هوا و زیبا من توصیه میدم که با همراهی عائلتان آمده نغز یک دم گیرید عزیزان همکاری دیگری برنامه ما استودیو نواربرداری عزیزان ویدیو تمامی چهاره‌بینی‌های خرسنده شما را با صفت اعلا خاطرمان می‌سازند عزیزان یک قرصنگ می‌زنید برای همکاران بارکالله تشکر زیاد تماشاگران گرامی اینک امروزه اشتراکداران برنامه گپ خوب مبارز جان محمدی کارمند شرکت ازیا یک قرصنگ می‌زنید چون هر وقت علاوالدین پیریکار سعدالله اکا محکمی بحریدین عبدالخلیل جان دوست عزیزی ما بهادر جان جمجر گفتم اونم که این کس لاورتی آزمونی حجم‌نگاران جوان سال 2022 از لایحه استنداپ مظفر جان و دلیر جان مهمانی ما هستند همین مردی تقرر کرده ایستادگی هلال دین و دوست عزیزی ما فاضل جان سلامت باشید تشکر زیاد قرصک بسیار شدگیش نمیه دوستان همین سالی رفته ایستاده سالی رفت کو سالی پلنگ بود از روی سالشماری ده سالی آمده ایستاده سالی از روی سالشماری سالی خرگوش بود است بنابراین همین میخواستم که اولینش درباره خرگوش همچون یک حیوان بسیار عالی جناب میگند که افتابوس به رنگ خرگوش نشین میگند لیکن ما امروز گفتنی هستیم که یک زن بیگاهی وقتی شوهرش آمده است همین خیلی نزد شوهرش بود داداش یک چی میگفتگی من شما به گپ زد اینجی می زمستان آمد هوا خنک شد پرنده های گرمی دوست همشون دیگه دولت رو برفتن خرگوشک پوستینی ناو گرفت من بلبلکتون خرگوشکتون میگفت است مردکم تو خیرسکی من بچه ها با نیاکر خانهش تنگ گرفت درباره خرگوش گپ زدید مقیم جانکو یک الهام آمد همین یک تا کماندیر سالدات به نگاه کرده گفته است که من 1 ساعت خواب میکنم بالی استلام بعد 1 ساعت با گوشت خرگوش شوربا تیار شود گفته است خواب رفتیم بعد 1 ساعت کماندیر خیزد شوربا با گوشت خرگوش نگاه کرده ایه 1 ساعت به همین گفتگی کارم کرده این خرگوش از کجا یافتی گفت آسان شد هفته متا برداشته بریم به برام خرگوش گشتگی بود است این پک کده انزم میام گفتم میام اسپیت نکردم خرگوش آدم اینجا آدم مونده خرگوش بچسبید زن شوهر پگروز بیدار شده است خیلی بازی هایکو تو میکند فانتزی کارمند سه نامش بازیه پلی استیشن بچه گپ زدین تو نامش چیه زن شوهر هر دوش همین بازی کرده سو
همین یک بار بازی میکنه هم تا کلا شوهرش اون تکرار زنش اون تکرار باید داد شوهرش اکنون شرطش سی بازی داد اگر همین روزی که گفتم نه گفته جواب بدید یگان دیگه کلمه نیست همه گپ نه سونی ها خوب گفتسو دست روش شده است مردک نولشته مکرید بی گفت نه گفتسو خیلی تلویزیون تماشا میکنید بی گفت نه گفتست دقتش برامده همین ایسی بیسی چه خونه چهار کنم چه خیلی بکو گوشتلا تلویزیون تماشا نکند اوقات نخورد چه خیلی روز میگذاره افتی ایستادگر هم تو در تق شده است زنش رفته هم تو درک شد آشنا شد خانه میشیدیم رفتیم چهار خانه آش میکنیم گفت زنش اینت نیا کرده از دیگه میگفت گفت اینت نیا کرده چرانه گفتست درباره زن و شوهر گفتیم و یک دختر با سرودی یار خانه شوهرش برفته است ماشین های میکرد است به دختر سونی بعد از یک دو هفته سه هفته زندگی پدرش به تلفن کرد دادو شما کجا با من خانم دخترم تینجی میگه یک اپراتور بود بالون ماشینم فوش شد اکو دخترم من که شوهر بده دیگه شوهر به تلفن کن گفت و یونی دستوپی تلفن کردم запаска тай мегӯяд ваёям недаступи зану шавҳар суҳбат карда истодияну зана гуфтааст ки дадоҷонаш гуфтааст дутта навигарим ҳай якташ ганда якташ нағз кадомаша гӯм гуфт майлаш а гандаш сар кунчи гуфт ҳамин қадар сол ғундоштаги пулатона гум кардам дадош гуфтааст падарат бала чо кади ҳамин қадар сол ман вая بزرگ اون داشته گفتم خیلی نغزش گوچی گفت کمبغل باشیدم دوست میدارم گفتم همین سالی رفته استاده با یک چوربینی کلان باز خاطرمان شد این هم باشد فوتبال چمپیوناتی شما کدام کمانده باید بدید من فوتبال مردکا توی پاچکشکی میزند کو فرانسه ببرید فرانسه خلاص یک بچه همون چیپته گرفتگی و استادیوم بیاد که نگاه کنه جاش قفام داد یک کرسی میشتگیش خدایم پیشانه باشد زاد هم تو یکره موسیقی استوسی یوناش خالی سیکی رفتم اونجا بهش تماشاگر است بازی سر شده است تماشاگر است صاحبش نامساز کرسیه خدا با شکر منه کدام بلیت گرفتگی امروز نامه دستی گفتم مرد که موسیقی جای زنی من گفته است شما وامی مخلص میگوید ما همون عقد نکاح بستیم که یگان تا بازی ما لکرگی نیگوید چون امروز نامه دان کی گفت زنم گذشت دست این دیلتون گاندن شود امک جون میشد حیاتونه میشد میخیل وای هیو نباشه دیگه بلیت گرفته بودم با وقت اخیر نه اون تا اولاد می رفیقتون گرفته نامدید میگوید همش جنازه نفته یعنی این به توچه اندازه باید مخلص باشه دوتاش رسو عرق خوردین خانه‌اش با اومده یک تا گوسپنده برداشته رفته خانه آشناش به کشته خورده پگروش که خسته سروی خورده بسکی حوله برامده بیند گوسپند جوشا نیست زنک دینا ما یک تا گوسپنده گروم رفته گفتم کنی گفته که شما سگ گروم سگ کنیست سگ جوش با آوردم درباره فوتبال گفتیدو یک تا زنک ماشین اینمارکه حرکت استوا آمده است استوا اون اینه شوهرم داده فساندهانو یا بود میدیدید وایران بوده است کشاده بینید بوده است استوا گفت استوا مایلش گفته او تو کشاد کپوتنده یک تا کنورتنده پولو یک تا خط بوده است ببینید 100 سوم پولو خط بنویسگی بوده است که همین 2 ساعت فوتبال میشد فوتبال دیدنم در که همین 2 ساعت کشاله کده استید همین ماشین زنم همونجا ایستاد فوتبال رو تماشا کده گیرم گفت اینا فهمیده سکی نامعلوم کرده وای زنگ آمده گفته استا چقدر درست میشد گفت پریمیر نه 2 ساعت به درست میشد اگر نیچه شود با نیم ساعت دبابکه بکنیم دوستان من بسیار میخواهم که برنامه ما امروز برنامه شیر و شکر گردد من رنگ و رنگ البته لطیفه شده ایستاده است یک واقعه عجیب و باز در خطر اینها شاعری برنامه ما محکم باردین متن شعری آوردند که ما در هوای سرودی ایمو کبوتر میخونیم همون سرود ما خواندگی نبودیم خلاص درباره کاناچی ها گفتید نشون شیر و شکر گویم شیر و شکر گفتم سرود با مناسبت احیا شدنی همین برنامه گپ کی بارکالله بهترین بشمار داره با همین خیلی همین گپا با بولو پرزنه گفتم بدهیست دیگه هم تو
عزیزانمان از شادی سر به آسمان رسیدم با دیدن روی عزیزانمان از شادی سر به آسمان رسیدم مخلصان جان و دل و دیده مزه کنه دیده و خندیده مخلصان جان و دل و دیده مزه کنه دیده و خندیده همچو کبوتر زدیم بال و پر در سمای هجوی پسندیده همچو کبوتر زدیم بال و پر در سمای هجوی پسندیده برنامه گپ شده یا زیدم مهری شما در دل و هم دیده برنامه گپ شده یا زیدم مهری شما در دل و هم دیده گه ما لطیفه گویی کنیم قبول کنید شما نرنجیده گه ما لطیفه گویی کنیم قبول کنید شما نرنجیده یک سو گذارید غمی روزگار خنده کنید با تبی بالیده یک سو گذارید غمی روزگار خنده کنید با تبی بالیده همچو کبوتر زنیم بال و پر در سمای هجوی پسندیده همچو کبوتر زنیم بال و پر در سمای هجوی پسندیده برنامه گپ شده یا زینم مهری شما در دل و هم دیده برنامه گپ شده یا زینم مهری شما در دل و هم دیده قهوه خانه زیتون برای ما دیک شده درهای دل و دیده قهوه خانه زیتون برای ما دیک شده درهای دل و دیده از کانال آزیا ای مخلصان مزه کنید برنامه را دیده از کانال آزیا ای مخلصان مزه کنید برنامه را دیده همچو کبوتر زنیم بال و پر در سمای هجوی پسندیده همچو کبوتر زنیم بال و پر در سمای هجوی پسندیده برنامه گپ شده یا زینم مهری شما در دل و هم دیده برنامه گپ شده یا زینم مهری شما در دل و هم دیده یک خان زنید تشکری زیاد محکم جانی عزیز من باوری کامل دارم که در برنامه‌های آینده باز هم جالب‌تر می‌شود متن شعرها خب چطوری که گفتیم درباره عائله داری عائله گپ زدیم یک نفر مرد نزدی روانشناس برفت اساس بسیار مد شدگی انانه درآمدگی کمتر کارت وانشد یا فالبین یا روانشناس میری نزد روانشناس برود روانشناس گفت که بیگاهی دادرم همه پرابلم دروازه بیرون کنه سانی آمده خانه به دم گیرید گفت چه خیال زنه که ما دروازه بیرون کنم دلیر انکدوت گفتی دو همین گفتی شما باین یک زن پیش شوهرش آمده گفته است که داداش یک تا به آیفون 13 گرانتید گفته است داداش است که 13 این رقمی بدبخت گفته است زنش است که کدام رقم نشد خوشبخت بوده است گنگر اندروید گفته است یه زور اویله گفتیم اویله همین دو پیر اکو پیرمرد پیرزن بوده است اویلانده 60 سال همجوری یک جای زندگی میکردیم سونی اومدسو پیشه کن مسافرت اومدسو کامپیر من اما آدم‌ها تو که 60 سالیسی زندگی میکنیم یک جایه ها همون به من 60 سالیسی ناز و یکی براندم اکاس من توی ناز نمیدیدم بیا آشنا مانیم گفت زنک مردک گفت است که شما با من خدا داده که مردک کدام گناه هم گفته حاضر شبکه‌های اجتماعی بنگر یک ویدیه چی گویم همه سلفی می چیغا میکنن استوریس و ها خلاص یک دختر شهری بود سو دیه برفت است خونی یک تقاش بمی عمش بمی رفت سونی همه جایی همون دیه به نوار بگرفته من اینجانده من اینجانده همون یک جا اون دست اون گاوای بسیار همجاست من اینجانده چی می گاواشان شاخش نیگام شنده بود که نکنه نیست شاخ سونی همونجا یک مرد بس اما چی بیده بود
من به همین حیران چی این گاوند شاخش نگفت یک اونجا وایران نکند گفتم ما میبریم شاخش گفت با چی با گفت یگان گفت نزند گفت شاخش میبریم چه کی میبری تون کی گفت آرکتی میبریم جوناش در نمیکنند من مینا گفت اگر انمینا انیق جوناش در نمیکنند این گاو افتاست شو گفت این اسب بود تو شما چند قدر سینو زنم گفت است که من جینی بودم که تو برستیم گفت مادکم گفت است که منم تو با این جینی بودم که توی گفتیم گفت بچه‌ش گفت است که ببین دو تا جینیو با خیال شما من نقص خونم یک تا آدم همیشه پول برآورد دسته پول سناک آورده پول برآورده اون تو بینست 8 سامانی بوده است پولش یعنی 8 سامانی برآورده مونده همه گفته پسر چه جغزه اینا همسایه بعد مایدکده تیدگو مایدکده میته هرچی 8 سامانی نیست گفته همسایه فسادت همسایه دو تا چاری دادم همین پول گفتیم و یک روز یک تا مادر گفت است که رفت سو بانک گفت است که پاکیتم تو موندگی منه صاف قازم صاف دیگه تمام حیاتمو کردید میگیرم تمام من صاف گفت اگر هیا با اسید من شمارم که گجای و میشونید و یک تا گردام افتاد حاضر همین مردمی ما بسیارتر سفر میکنن مثلا گیریم بسیاری عربستان میرد بعضی دبی میرد یک سری فرزندای بسیار با وفا بوده است پدر و مادرند پیر بودیم پدر و مادر هر دوشون رو دبی بفرستوندیم موسفیدم رفتگی پسر کن تمامی بودگی اتراکسیون با هر دوشون شنونده است خلاص یا گاستینیسی کیم کدوم بالا با هر دوشون موندگی خلاص بچه‌ام کو ما میبرویم یک اونجا گرم کن دادو یه دیگه چیزی نغزای هم باش ما شتنوتون دکارت یه وقت سمالیات بودیم کوکروز نیبوینون یکی اینها دیگه خیلی سونی با هم نغزی شمی که لوچیکوی این دبی اهمی سامانه ایری خودم اپسکه با بولادگه اونجا کار بمیرد تاجیک گفته است موسفید نوسا پافتگی سیکین رفتیم برای سمالیات ساسمون ویانده زیادی پلاسنده کامپیره یا بلوکر شنوندیم خودشون هم شدیم و لوچیک اکو یک شوخی کنم گفته اما نمیترسی تو می بناگو گفت نه ما نمیترسیم گفته بیاین دیگه ترسیده موندگی پسرشتم من به یک اسم میکنم این شرطی گفته است همین سامان ایران لوچیکش هم گرفته و یا همین پیچ و طلاق اومده شده است حقانی اما همین من اینجا کلبیتوی ملبیتوی کردم نترسید میگه یا با ترسیدم و کامپیر غلطید کن سمالیات پریده رفته واسگی بود است یا بار هم تو چپه شده با راست شده هستی راست شود اما واهمه و فرامدگی بکری بیام میخوام شما واهمه استواردیسه فرامده گفته است که نه نه خواتیر نشوی تو و لوچیک ما گریب شده بودن بینیشان با دارو چکان در بعضی آدم سمالیات بشینند میترسد بعضی آدم نوشیده میشیند یک آدم شتگی همون سیدینی سمالیات هم میخواد گیجیم کریس راستی چی میخواد کراسید گفت من میترسم این بلندی نمیگم همین زمیننده بسیار آدم وای میشد فافت میشد چی بالا با من دینه باجی من گفت چیزی شد که گفت سمالیات بالاش بقالد همین روزنامه‌نگارا گفته که آدم‌ها هستند و بسیار کنجکاو هر جا با مثلا گیریم و هم میبینن یکون مثلا رسانه‌ای میکنن خیلی وایکو یک تاش تصمیم گرفته است که بالی کوه برفته یک 10 مردکی صحبت کرنده کار گفته اومدیان و مردکم شتگی السلام علیکم تماشاگران عزیز و ارجمند ما امروز با چوپان فلان چی میبخشید امک جون شما یگام سیگار میکشید میگید هر روز 4 پاچکگی مینشید میگید هر روز 2 شیشگی بازم وای هر روز نباشد امک جان چما این خیلی وای گفت چیزی امک جان گفتید ما 32 گفته است همین حیات عجایب ده لیکن دوستا روزنامه‌نگار گفتیم امروز یک نفر کارمند شرکتی آسیا سیمای آسیا همه ما این نفره با برنامه‌های سحر قطعی دیدگی نشون چهره مبارز جان خواهش میکنیم چون مبارز جان سال رفته استاد در چایخانه سیردریا یک بزمی خیلی پرشکوه و جالب رو برگزار نمودن و من حاضر خواهش میکردم یک سرود رو برای بینندگان برنامه گپ تقدیم نمایم
پروا مکن عزیز من کین دل برای تو پروا مکن عزیز من این دل برای تو گویم گرچه ناسزا تنها سزای تو گویم گرچه ناسزا تنها سزای تو در کوچه های تنگ تو را یاد می کنم هر جا که پای می نهی آوازی پای تو پروا مکن عزیز من این دل برای تو من با کمال عاقلی دیوانه تویم هوشیاری و جنون من هر دو فدای تو هر کوتاهی که از منی شاویر گذشته است القای چشم ساده و حدی رسای تو پروا مکن عزیز من این دل برای تو گذشته ها دلگیری میکنم فریاد من شنیدنی گل خنده های تو من زندم به عشق تو من شاعری تویم تا انتهای عمری من فدای تو پروا مکن عزیز من این دل برای تو پروا مکن عزیز من این دل برای تو گمان میکنم که مبارز جان این یک مشغولیت دوست داشته شما است بر زمین که روزنامه‌نگاری بسیار موفق هستید من برای شما در ایجادتان اومد رو خواهان هستم سلامت باشید و همچون مهمان ما شما رو در برنامه‌های آینده نیز شرکتتون بسیار می‌خواستیم همچنین بچه‌ها هر یک انسان باید که حیاتش یک مشغولیت دوست داشتهش باشد یکتاش انگلیسی بر سر کرد آموختنه آشناش رفیقش دیدم اونده چخیل انگلیسی یاد گرفته میگه yes چند تا کلمه میدونی گفت تو همین دو تا کلمه میدونی خلاص میگه yes یکتاش امیر فیرمو کار بر رفته است گفت که تاجیکی نظم میدونید میگه ها روسی نظم میدونید میدونم چند خیلی زبان میدونید غیر از حدین گفت سه خیلی زبان میدونم سیاه گفت ازبکی انگلیسی و فرانسوزی گفت انگلیسی و السلام علیکم چه میشد گفت گوتن تاگ گفت آی نیمیسی گفت از دست چات میدونستم یک دامولو آمریکا میرفته که یعنی اکنون اینجا پاسارستانده سفارتخانه زبان میسنجه که زبان میدونه بعد سانی رفتند پرسید است که شما زبان انگلیسی میدونید یس گفت بعد چی میدونید گفت فکر خش شمرده میتونید میگفت یس گفت شماره چی گفت 1 2 3 4 5 نازنبیلا 6 گفت یک تا کارخانه و محاسب در کار شدیانو صحبت کرده یک تا کاربا عمدگی‌های قبول کرده واسیانو یک کمش گفتیم 5 کارنه 5 چند گفت 25 گفت نمیشید شما جواب گفتیم دیو باش داد
چیزی شد گفت 25 گفتم نمیشید گفت حاضی گفت دویمش داره 5 کاره 5 چند گفت 26 گفت چه 26 نمیشید شما هم گفتم سایومش داره 24 گفت نمیشید گفتم چهارمش سالی بچه پخته تر بود است درامده همین سوال 5 کاره 5 چند گفت شما چند گفت همون رئیس گفتم قبول گفتی هم تو کوچه گادیدگا گویا هم ازبکی تاجیکی روسیه نظم میدونستی گوینده حتی شبتاست که بیا وقتی آدم اومدگی مهمان گاوزنان ترجمه کن ازبکی بودست من ازبکی نمیدونم بودست ازبکی میدونم میگود هم میدونم بود یک سنجیده دیدم در پرتویز چطور کپت سمنی تینی یک چند میشد بر بودست دو چند میشد بر گود حتی تاست که 7 چند میشد بر магазини این مغازه امید با که همین خیلی کوچنده آدم‌ها بعضی خنده میکنن یا دختر خنده کنه دیگه یک تا بچه پگاه خودش آفیسی من ببید گفت ها زنک بازی گفت من زنک بازی من استماتولوگ کمپیری 80 برامدگی دکتر اومدست دکتر اومده بچه‌م پوچکم در میکنه توی چپم که سینی سال 80 گذرد همین دیا ها خاله چشمام دوست از 80 برامدگی چه خیالتون گفت بچه‌م اینش هم 80 برامدگی اینش در کازکش نیکوفت است مظفر جان رحمت همین و به دکتر خانه کرد یک سوچی شدگی یک بچه اپراسیون رفتگی یک و به خوراندگی دکتر اومدگی خواهد اپراسیون سال میکنیم گفت و بچه‌م دکتر خدا خود ناز میشد می همش زور اپراسیون ناز میگذرد میگه زور میشد همش ناز میشد باور کنید این 16ام اپراسیون که من که دوستم اقلا همینش زور شدنش در کار افتاد کوچه با من میرسوی خونوکی به نگاه کنید که کمتر ماشینا کمتر شدن دیگه چون که زمین و لغزانک شد کو الهی یگان نفر شافیروی ما یگان نفرشون شکست ریخت نشود از دیگه ماشینشون شمال گذاشته ایستاد و صحت رفتن سلامت بیان یک تا واقعا عربی خرین رفت ساده سو حاضرن که دولانوی میدونتون کو چخه بارکتیان و شواس کری ببرد کو یک طرفش کمک رسیده است عربی خرین با چنگ تو وام خشت دولان رفتگی بعدی چنگ شدن عربا چاپای سوسو خار جون خانسو شوفر بولی درختانه دی اما خرا راسوی باش دورترنده کارمند بدیا بود است در وامده خرازاب کشات از اون نقشه تپون شکت پاروندسو نزدیک آدم رفته شما چه خلک گفت من به خدا دوب درست خودی صدمه شده که باید من هم تو میوه چینی ببرم با همین رسیدیم به فرجامی برنامه امروزه به همه شما من مینداری خش بیان میسازم باوری کامل دارم که در برنامه آینده باز شماره شرکت کنندگان خیلی زیاد میشود سلامت باشید خودتون احتیاط کنید در لبانتون بگذار همیشه خنده باشید خیر عزیزم استانی جان